سلام، اسم من مچیکه. من برای فارسی کار میکنم. من رهبر تیم فارسی هم. امروز من با یکی از دوستانم صحبت میکنم. اسمش حسینه. حسین و من ما در تاجیکستان ملاقات کردیم و امروز ما درباره فارسیش صحبت میکنیم. حسین، آیا میتونید یک کمی درباره خودتون رو توصیف کنی؟ آره اینطوری که میتونم بکنم. اسمم الکس هست. خب حسین ولی نام واقعیم الکس هست. من متولد لس آنجلس هستم. منم چند سال پیش واشنگتن دی سی اومدم زندگی بکنم. و خب خیلی خوشم میاد از اینجا. همینطور که تو گفته بودیم ما با هم توی تاجیکستان آشنا شدیم و من اتفاقا چند ماه پیش بازم از تاجیکستان اومدم و خب خوشبختانه که برگشتم به آمریکا. خب، آیا میتونید یک کمی درباره تاجیکستان صحبت کنید؟ مثلا یک تجربه مخصوص دارید که خیلی خوب بود یا نه؟ خب خیلی سخت که من یه تعریف جمعی در مورد تاجیکستان به تو بدم، ولی خب به طور کلی من فکر میکنم که معلومه که یک کشور بسیار توسعه یافته نیست. یعنی میزان توسعه‌ای که اون کشور داره کلا خیلی پیشرفته نیست و متاسفانه از به خاطر عدم فقدان یک زیر ساخته قوی رنج میبره. اما به هر حال من فکر میکنم که خیلی تجربه خوبی بود به دلیل اینکه من تونستم با مردم از یک فرهنگ کاملا متفاوت و متمایز آشنا بشم و از همین رو من خیلی دوست دارم از تاجیک‌ها تعریف بکنم. خیلی مردم مهمان نواز هستند و گرچه اولا یه خورده سخت بود که من به محیط اون کشور عادت پیدا بکنم، از طرف دیگه به خاطر خود ماهیت صمیمانه ساکنان اون کشور به راحتی وفق پیدا کردم و بهش عادت کردم. اما تاجیکستان خب هم مزایا هم معایب داره. خب یکی از معایب اینه که غذای اون کشور خیلی تمیز نیست، به راحتی مریض میشی. خودم خیلی مریض شدم چند دفعه. خب به هر حال عادت میکنی. یکی از مزایاش اینه که تاجیکستان از یک فرهنگ بسیار غنی با یه پیشینه بسیار دیرینی هم برخورداره. به همون دلیل خب با وجود اینکه دلم نمیخواد در کوتاه مدت برگردم به اونجا، فکر میکنم که دلم همیشه یا جزو دلم همیشه اونجا میمونه. خیلی خوبه، جالبه. من میدونم که برای بیشتر از یه سال آنجا بودی. خیلی سخت خواهد بود. آیا میتونی یک کمی درباره زبانهای دیگه صحبت کنید؟ مثلا نسبتاً به زبانهای دیگه که بلدید، آیا فارسی سخت‌تره یا آسان‌تره به نظر شما؟ خب گفتنش سخته. خب با توجه به اینه که من چند زبان بلد هستم، روون صحبت میکنم، فکر میکنم که فارسی به دلایل خودش به مراتب خیلی سخت تره. خب من اسپانیایی بلد هستم، پرتغالی، روسی، ترکی، ایتالیایی، من یه مقدار عربی بلد هستم و با وجود این که همشون جنبه های سخت خودشون دارن،
به نظر میاد که فارسی سخته به خاطر اینکه یک دایره واژگان بسیار وسیع و گسترده داره. خب و فارسی ساده خیلی آسونه. مشکل فارسی خود دستور زبان نیست. مشکل فارسی اینه که باید یه دایره واژگان بسیار گسترده و وسیع و تخصصی برای صحبت کردن در مورد موضوعات آکادمیک یا تخصصی داشته باشی. خودم خب من میتونم یه مثال بزنم برای تو. فارسیم خیلی بهتر بود، اما به خاطر اینکه من 3 ماه توی برزیل موندم، تمرین نکردم و توانایی صحبت کردن من یه خورده رو به زوال بوده به خاطر اینکه دایره واژگانم منقبض شده. و اینجا من فکر میکنم که مشکل اصلی فارسی هست و ما میتونیم همین پدیده رو در میان ایرانی‌های مقیم آمریکا ببینیم. مثلا من دارم با یه معلم فارسی بزرگسال درس میخونم و با وجود اینکه اطلاعات خود فارسی زبان مادریش هست، اونم خیلی تحصیل کرده است، به دلیل اینکه آنچنان توی آمریکا زندگی کرده دوست داره هم فارسی هم انگلیسی رو با هم مخلوط بکنه. بله. این یکی از مشکلات فارسی هست. ولی به هر حال من فکر نمی‌کنم که آنچنان سخت باشه. خب در مقایسه با چینی یا عربی یا زبان‌های دیگه که واقعا دشوار هستن که یک کس خارجی یاد بگیرتش، فارسی خیلی سخت نیست. اما به هر حال برای مسلط بودن روی فارسی باید خیلی کار کنی، باید خیلی تمرکز کنی. من برای مثال 1 سال تو کشید که من فارسی رو یاد بگیرم. خودم متوجه میشم که دانش فارسی من کامل نیست و خب برای رسیدن به این سطح همه تمرکزم خب باید خیلی کار میکردم که به اینجا برسم. بله. ببخشید خیلی خسته ام الان. نه خوبه، شما خیلی خوب صحبت میکنید. آیا میتونید یک کمی درباره اوله فارسیتون صحبت کنید؟ مثلا شما برای چند سال فارسی درس خوندید و اینجور چیزها؟ خب من چند سال پیش شروع کردم. من فکر می‌کنم که تو شروع در اوایل سال 2009 شروع کردم. دارم خواست توی ارتش ثبت نام بکنم، ولی وقتی که پام آسیب دید مجبور بودم جراحی بکنم. پام درست نشد، هنوز خورده درد میکنه و تصمیم گرفتم برای دولت کار بکنم. یعنی دلم میخواد برای وزارت خارجه کار کنم و من اتفاقا در حال اقدام کردن به چنین کارهایی هستم و متوجه شدم که باید یک زبان اساسی یا حیاتی، critical language به انگلیسی، زبان حیاتی رو یاد بگیرم برای اینکه به چنین کارهایی پذیرفته شم. خب همه دوستانم که در همین زمین کار میکنن یا عربی یا روسی یا چینی میخونن و به این پی بردم که برای اینکه امکانات بهتری داشته باشم که برای دولت کار کنم باید یک زبونی که خب به ندرت توی آمریکا خونده میشه بخونم. به همون دلیل من فارسی رو انتخاب کردم. از طرف دیگه یکی از عواملی که بر تصمیمم تأثیر گذاشت اینه که خودم متولد لس آنجلس هستم، تا 2011 اونجا زندگی کردم و اونجا همینطور که تو میدونی و بینندگان هم آگاه هستن، اونجا جمعیت فوق‌العاده بزرگ و وسیع مهاجران ایرانی هست
و متوجه شدم که میتونستم هم صحبت ها و معلمای خصوصی از طریق اینترنت یا تو خیابون پیدا بکنم. به همون دلیل خب من به نوعی یک تصمیم بسیار استراتژیک بود. متوجهی؟ بله متوجه شدم. آره، و به همون دلیل من فارسی رو انتخاب کردم. خیلی خوب. آیا میتونید مثلا اصطلاح محبوبتون به فارسی به من بگید؟ خب اصطلاح تو فارسی خیلی جالبه به خاطر این که بازتاب خود فرهنگ ایرانی هاست. فکر میکنم که اصطلاح مورد علاقم اینه، میگم به در که دیوار بشنوه. خب خیلی بازتاب یا بازتاب دهنده فرهنگ ایران. ببخشید نژاد پرست نیستم، ولی ایرانی ها غیبت رو دوست دارن در پرده حرف بزنن. خب البته یکی از جنبه های مورد علاقه فرهنگ فارس زبانان من هست، ولی از طرف دیگه من فکر میکنم که نه تنها در زمین فرهنگ ایران خب منعکس کننده مردم هست، بلکه منعکس کننده کل رفتار انسانی است. برای همون خیلی دوستش دارم. خب من فکر نمی کنم که معادلش رو توی انگلیسی داشته باشیم. بله موافقم. پس این مصاحبه تقریبا تمام شد. بعد از این چه کار میکنید؟ یعنی امشب چه کار میکنید؟ خب باید تا 2 روز دیگه یک امتحان فارسی رو بدم. من فکر میکنم که همینطور که این مصاحبه تمام شه، من بلافاصله به مرور فارسی میپردازم. متاسفانه دلم میخواد برم تعطیل. خب خیلی خوب. پس من خیلی خوشحالم که میتونم صورتت رو ببینم و ما میتونیم با هم صحبت کنیم. موفق باشید در آینده و امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. به رحمتی کلان. تشکر، سپاسگزارم.